علامت نهم منافقان چی هست؟ علامت نهم و دهم. علامت نهم دهم منافقان چی هست؟ درویی. یکی درویی یکی از علامتشون و دیگه علامت چی هست؟ استهزاء و توهین. درویی است و همیشه توهین میکنن. و اذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا. شهروندان عزیز، نخواه که من الحمدلله فرزند مسلمان هستم، خانه کعبه را چند بار زیارت کردم، نخواه که من برای بدبختی ملت خود باشم. این درویی چی است؟ وقتی که مسلمان شش باز اوه ما که یک جای رفتیم، یک کسی بود ما پیشش ششتیم، گفت استاد ما که دمی دفتر خود میم تا که 2 رکعت نماز نخوانم، اینجا جای نماز مانده بود، او 100 دفعه تسبیح نگویم هیچ ما کار ما شروع نمیکنم. ما گفتیم این چقدر خوب آدم است. قسمت که سکرتر از این شاگرد ما بود، دیگر از مرا گفت استاد امروز شما پیش فلانی آمدین، یکی برای شما توصیف کرد، همین شما که بر آمدین، گفت یک هم فکر خودش که آمد، گفت که 2 تا ملا را تو بازی دادم، 2 تا فریب دادم شان، دلشان از زندگی سیاه داد. این علامت منافق است. و اذا لقوا الذين آمنوا، وقتی که ملاقات میکنن با الذين، کسانی که آمنوا ایمان آوردن، قالوا میگه آمنا، میگه ما اصلا مؤمن هستیم، ات نماز عبادت میکنیم، وحدانیت الله را میفهمیم. در پیشانی ما کافر نشته نیست. دو بیادر ما کافر هستیم، کو که در پیشانی کی نشته است تو مسلمان هستیم، ما کافر هستیم. این ما مسلمان هستیم. و اذا خلوا الى شیاطینهم، باز که سفرهای اتحاد شورویش سیل کنی، چی سیل کنی، باز اونجا که رفت باز ببینید که اینجا نماز میخوانه، همین کمونستان تو بدن. در افغانستان که میامد مسجد جور میکرد، نماز میخواند، در صف اول مسجد میره پشت ملا ایستاد میشد. باز شوروی که میرفت باز پیش مجسمه لنین کله خود خم میکرد، این حنا و رکوع و سجده به مجسمه لنین میکرد. این میراد تا همین چیزا شما سعی کنین، همین رهبرای کمونیست‌ها اکثرشون سعی کنین در افغانستان در صف مسجد استاد نماز دیده میخوانن. وقتی که باز اونجا رفت باز کله خود چی میکنن؟ پیش مجسمه لنین یا کله خود خم میکنن. اینه. و اذا لقوا الذين آمنوا، وقتی که ملاقات میکنن با مؤمنان، قالوا آمنا، میگفتن ما مؤمن هستیم. و اذا خلوا الى شیاطینهم، وقتی که خلوت میکنن با شیطانهای خود، با هم بزرگای خود، هم فکرای خود، باز چی میکنن؟ شیطانهای بزرگشان، شیطانهای انسانی، قالوا، باز بر اونا میگه انا معکم، ما همراه شما هستیم. دیدین درو یکی منافقینه چرا خیلی کرد؟ باز اونا برشون میگه که خیلی چرا رفتی کاک نماز خواندی، کاک دیلا مسجد مجلس، باز میگه باز بر از اونا میگه انما نحن مستهزئون، ما که مسلمان‌ها که میشینیم برای چی میشینیم؟ اونا رو استهزا میکنیم، رشخند میزنیم، بازیشان میتیم، فریب میتیمشان. اونایی که حجاب بسر میکنن پیش از همه این بی سوادی، بی معرفتی هست، سوادی کافی ندارن اونا، و هم گورا گشتگان، حتی از همون زندگی خودشان نمیدونن چیکار میکنن. تنها ستر و سیاه‌پوشی و کرکرانه تقلید نمودن با فرهنگ بیگانه نشانه با عفت بودن زنان و دختران نیست. چرا بیگانه پرستی کنیم؟ با عفتی زن بانوی تاجیک یک به سطر حجاب نمی شود. گپ در ایمان و اعتقاد و اخلاص است، گپ در باطن است. الناقص الخامس من ابغض شيئا مما جاء به رسول الله صلی الله علیه و سلم ولو عمل به، اگر یک کسی یک سنت سکی بسیار خطرناک است، اینه بسیار فکرتان بگیره، اگر یک کسی یک سنت از سنت های رسول الله صلی الله علیه و سلم بد ببینه، ولو که به اون سنت عمل هم بکنه، اینه میگه از دین میگه، ناقص ایمان است. وقتی که فهمیدی که سنت از سنت های رسول الله صلی الله علیه و سلم است، اگر عمل هم نمیکردی بگو سمعنا و اطعنا. مثلا ریش سنت است نه؟ یک نفر میگه والا همین ریش من هیچ خوشم، اینه میگه پیشی بشه روی تکی که بمبم وارو کلکو، اما نگو که ریش بد میه، بگو والا سب ملامت هستم، من خوش دارم که چهریم مثل چهره مادر اولادایم وارو باشه، خیر است بگو. یعنی
مشابهت با امرای زنان میخوایم داشته باشم، روی زنانگی داشته باشم، اما نگو که بدم میاد. چرا اگر باز گفتی بدم میاد، از این خاطر چی میشه؟ به این خاطر بسیاری مردم هستن بعضیا میگه حجاب بدم میاد. اونایی که حجاب بسر میکنن پیش از همه این بیسوادی بی‌معرفتی است. سوادی کافی ندارن اونا و هم گورا گشتگان، حتی از همون زندگی خودشان نمیدونن چیکار میکنن. تنها ستر و سیاه‌پوشی و کرکرانه تقلید نمودن با فرهنگ بیگانه نشانه با عفت بودن زنان و دختران نیست. به این خاطر بسیاری مردم هستن بعضیا میگه حجاب بدم میاد، عمامه بدم میاد، لنگی بدم میاد، ریش بدم میاد، رفع الیدین بدم میاد، آمین بالجهل بدم میاد. بابا کل ازی داخل میشه، این موضوع عقیده است. از این خاطر بسیار کار در روز قیامت ببینی به خاطر بد دیدن بعضی از سنت ها به طرف دوزخ کشف میشه. خطرناک است برادر. مسائل این باب بسیار باب خطرناک، یعنی بابی که من از او بسیار میترسم در عقیده. اینمی باب است. تمام علما خطرناکترین بابا اینمی باب است. نواقض ایمان است. وضوی تشکستان خیر است، برو دیگه وضو بگی. غسل تشکستان خیر است، برو دیگه غسل بگی. کله تشکستان خیر است، برو اوجه پترش کن، باور کن. اما اگر ایمانت شکست، بازی خاطر میگه من ابغض، خوب دقیق فکر کنید، من ابغض شیئا مما جاء به الرسول صلی الله علیه و سلم. چیزی که ثابت باشه در صحیح البخاری، چیزی که ثابت باشه در صحیح مسلم. حالا ما و شما بسیاری وقتا میگیم والله امت اجماع کرده. اینطور امت خو اجماع کرده. صحیح کنید در صحیح بخاری در تمام جهان اسلام اجماع کردن که صحیح البخاری صحیح ترین کتاب بعد از قرآن عظیم الشان است. از 14 قرن همین اجماع امت اسلام است. پس وقتی که صحیح ترین میگن، از این خاطر حتی ما وقتی که در ماستری و در دکترا استادا چیز نوشته میکنن، برش میگه چی است؟ میگه دیگه احادیث تخریج کن، صحیح بخاری و صحیح مسلم که آمد یا صحیح است، زیاد از پیشش سند هم نمیخواد. این حال وقتی که در صحیح بخاری یک موضوع پیدا شد، در صحیح مسلم یک عملی آمد که او رسول الله صلی الله علیه و سلم انجام داده، انجام نمیتی خیر است، اما انکارش چی است؟ بغضش. اینجا چی میگن؟ من ابغض، کسی که بد ببینه. و حال بسیار مردم است که بسیاری سنت های رسول الله صلی الله علیه و سلم بدشان میگه و خوب خود با تقوا میگیره و میگه که شهر رمضان الذي انزل فيه القرآن یا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. تقوا اینجاست که ایمانت حفظ کن. این خونه نیست که مثلا در جای بیری که والا صاحب این شب ختم چی گفت است؟ شب ختم این تکی تترس بر مولوی صاحب، این تکی تترون صاحب بر قاری صاحب، این تکگک بر استاد دایی بود. ما هم یک جای رفتم برای ما هم دارن تکه دادن، گفتن اینی صاحب از پشت میدوان. آخر ما دورا خود سیاست کردم نگرفت تو پاس بیرون که کسا بود. گفت بیا دیگه با خدا دادگان ستیزه مکن دیگه. حالا چی هست؟ گفتم بیا این حال صاحب چی گفت است؟ اون چی کل گپ سر چی است؟ ختم در چی تیر میشه؟ در نقل. الا بر فلانی نقل نرسید، الا بر فلانی چیز نرسید. اما تو کس نیست که بخیز عالم دین و برای مردم تشریح کنه که نواقص اسلام یعنی 10 تاست. اتیاد کنین جوانای عزیز، اتیاد کنین ریش سفیدای محترم، اتیاد کنین مادرای محترم، تو ایمان داری باور بکن. برای زنامه انما نحن مستهزئون. ما وقت مسلمان ها که میشینیم برای چی میشینیم؟ اونا رو استهزا میکنیم، رشخند میزنیم، بازیشان میتیم، فریب میتیمشان که سرشان حکومت کنیم، حاکمیت سیاسی دست ما باشه، باز اونا ما را نظر چطور نکنه. این الله متعال رسوایشان میکنه، میگه که اینی عادتشان است که چی میکنه. رئیس جمهور گویم 2 کرات حاجی است. الحمدلله این خوب از این برای ما خیلی یک سربلندی است. ما همیشه در حق ایشان دعاگو هستیم.
ابو جهل بیترین چهره زیبا داشت ظاهرا. ابو لهب قدر مقبول و خوش صورت بود، خیلی زیبا. باید بگیم الحاج ابو جهل، چون 37 تا حج کرده بود. با آنقدر در کفر خود موحد بود که حتی قبر و پیر و انسان پرستش نمیکرد. یک بت جور کرده بود، روش نوشته کرده بود ابراهیم علیه السلام، من ابراهیم پرستش میکنم. الله میگه به پرستش ابراهیم مشرک و کافر ژاپنی شدی. در این روز و در آینده تلاشمون بر این باشه که انسان‌های فریخته‌ای برای الله متعال باشیم. عبادت الله متعال و بندگی الله متعال لازمه‌اش این هست که عدم بندگی غیر الله، یعنی در افتادن همونطوری که ایمان به الله متعال هست. یعنی حکایت رو ببینید در قل یا ایها الکافرون، آیه‌ای که همه ما اون رو حفظ داریم و در همه نمازهامون میخونیم. قل یا ایها الکافرون، باید با کافران در قضیه ظلم و طغیان و کفر به الله متعال صریح و واضح باشیم. قل یا ایها الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لکم دینکم ولی دین. به دین خودمون افتخار بکنیم و به ظلم و ستم و کفر و طغیان ابوالهول هایی که در منطقه هستند و به خصوص ظالم و ستمگری که بر ملت تاجیکستان چیره هست بها ندیم. فکر نکنیم که این کسی هست. ما بندگان الله اکبر هستیم. یعنی این یک خرمگس بیهوده پوچی که هیچ ارزشی نداره و هیچ جایگاهی نه در کنار ملت اسلام داره و نه در کنار در پیشگاه ملت تاجیک. هیچ وقت نشه که مثلا از این و از سربازانش بترسیم و هیچ وقت هم نشه که گول بخوریم که آقا در خانه خدا داخل شد. در خانه خدا ابو جهل داخل میشد، در خانه خدا ابو لهب ها داخل بودن. اصلا کلید خانه خدا دست ابو جهل و ابو لهب ها بوده و در طول تاریخ الان چند وقت پیش همین طاغوت سالم ستمگر چچن هم داخل خانه خدا شد. این دیگه فخری نیست. فخر اون هست که خانه خدا در داخل تو بشه. این جای فخر داره وقتی که شما احکام الله متعال رو در دلت درشی. و ما کان للمؤمن ولا مؤمنة اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرة من امره. وقتی که شما به این مرحله برسی که برای خودت هیچ اختیاری نداری، اگر امر از جانب الله و رسولش اومد اون رو انتخاب میکنی.